بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دلیل وجوب روزه در ماه رمضان در برنامه سلام ای ماه قرآن در خدمت شما بینندگان محترم هستیم. میفرماید که فمن شهد منکم الشهر فلیصمه. قطعا دلیل فعل امر فلیصمه امر قطعی است برای این که روزه فرض و واجب هست. قبلا عرض کردیم که آیه میفرماید ای مؤمنین روزه بر شما فرض شد. کتبه یعنی فرضه، نه تنها بر شما، بر امتان پیش از شما هم فرض بود. بعد عرض کردیم که خداوند تخفیف داده حتی کسانی که پیرمردانی که نمیتوانند روزه بگیرند و به طبع نمیتوانند غذای آن را نیز بگیرند، به ازای هر روز یک فقیر را غذا بدهند. نحوه غذا دادن عرض کردیم، یا هر روز پرس غذا میدن، پرس وسط، نه گران نه هم غذای ارزان بی قیمت بی ارزش، وسط. یا اینکه بعد از پایان رمضان مثل صحابه رسول الله صلی الله علیه و آله، انس بن مالک و کسان دیگه و بزرگان نمی توانستند روزه بگیرند به خاطر کهنسالی، 30 تا فقیر را دعوت میکردند، در یک سفره همه را یک شام، یک نهار یا یک پرس غذا میدادند. میفرماید که اگر روزه بگیرید، این عرض کردیم که برخی از مفسرین قائلند بر این که این آیه منسوخ است، ناسخش فمن شهد منکم الشهر است. ابن عباس مفسر قرآن میفرماید خیر، منسوخ نیست، برای پیرمردان و کهنسالان هست که اگر روزه بگیرید ای پیرمرد، ای کهنسال، ای کسی که عاجزی، سنی ازت گذشته، واقعا اگر که روزه برات لطمه‌ای وارد نمیکنه، غش نمیکنی، بیحال نمیشی که نمیتوانی حرکت داشته باشی و توان و تحمل روزه را داری، روزه بگیر. فمن تطوع خیرا فهو خیر له. روزه بگیر. اگر نمیتوانی، فدیتون طعام مسکین. آسان شد؟ بله، خیلی آسان شد. بعد میفرماید که و ان تصوموا خیر لکم، اگر بتوانید روزه بگیرید بهتره برای شما این کنتم تعلمون. حالا اینایی که میگن ناسخ است یا منسوخ است، ناسخش اینه، میفرماید شهر رمضان، ماه رمضان ماهی است که درش قرآن نازل شده. کسی که این ماه را دریافت، فمن شهد منکم الشهر فلیصمه. ولی صحیح آن است که این حکم به جای خود باقی است برای پیرمردان و کهنسالان. برگردیم به آیه 185 که ماه رمضان ماهی است که درش قرآن نازل شده. شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. یعنی چی؟ یعنی آقا پیامبر اسلام محمد صلی الله علیه و سلم در ماه رمضان مبعوث شده، نه ماه رجب یا ماه دیگر. چرا؟ چون که قبل از نزول قرآن بعثتی نبود. اگر ما قبول کنیم طبق این آیه و طبق آیه سوره قدر، اینجا میفرماید شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن، ماه رمضانی که درش قرآن نازل شده. در سوره قدر میفرماید که لیلة القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکة و الروح فیها. زمانی که اونجا میفرماید که انا انزلناه فی لیلة القدر، انا انزلناه یعنی انزلنا القرآن فی لیلة القدر، در شب قدر. و همه هم میدونیم شب قدر یا 21 تا 29، 10 شب آخر رمضان که در شب قدر است. اینجا هم میفرماید که شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. حالا چرا میگویند بعثت پیامبر در ماه رجبه؟ بی دلیل، دلیلی درش براش نیست.
و اولین آیه‌ای که بر رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شد چه بود؟ اقرأ باسم ربک الذی خلق، بخوان به نام پروردگارت که آفریننده هست یا آفریده هست یا آفرید. خلق فرمود، همه چیز را خلق فرمود، هیچی نبود توی دنیا، از انسان تا حیوان، جنبنده، خزنده، پرنده، کوه، دریا، درخت، سنگ، همه چیز، زمین و آسمان. سبحانه و تعالی او بود که خلق کرد. هیچ کس در خلقت این کائنات شاهد و شریک الله نبود. اشهدوا خلقهم، امکان نداره، نبودند، هنگام بشر نبوده است. پس بنابراین این ماهی که درش قرآن نازل شده ماه رمضان بوده و به تبع قبل از رمضان هم بعثتی نبوده قبل از وحی، و اولین وحی که بر رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده هست اقرأ بوده. و اقرأ کی بوده؟ در رمضان بوده. 40 سالگی پیامبر در اینجا کامل شده. حالا یا ایها المزمل یا ایها المدثر، نتیجه این میگیریم که قرآن در ماه رمضان بوده و بعثت پیامبر هم در ماه رمضان بوده، چون که قبل از وحی بعثتی نیست. بعثت کی میاد؟ استارت و شروع وحی یعنی بعثت. بلند شو بخوان. گفت ما انا بقارئ، من نمیتونم بخونم، سواد ندارم. گفت اقرأ باسم ربک الذی خلق. و اون داستان نزول وحی و آمدن پیامبر میلرزید، فرمود زملونی زملونی، مرا زیر پتو ببرید، تب گرفته بود، تب سرما، که دلداریش کردند، که همه خدیجه ام المؤمنین دلداریش کرد. گفت انک لتصل الرحم و تقری الضیف، خدا تو رو خوار نمیکنه، تو صله رحم را به جای میاری، اکرام مهمان میکنی. این همون آیا همون ناموسی است که بر موسی نازل میشده. بریم پیش ورقه بن نوفل. تایید کردند و اون داستان شروع وحی و وضعیت و حالت رسول الله صلی الله علیه و سلم برای اولین بار. جبرئیل دوشاشو میگیره، میگه اقرأ، بخوان. اولین باره، سخته برای پیامبر، ترسید، تب گرفت، ولی این وحی نازل شد و رسول الله صلی الله علیه و سلم مبعوث شد. پس بعثت محمد صلی الله علیه و سلم در رمضان بوده، نه در ماه‌های دیگه. این دلیلش. خیلی خوب. میفرماید قرآنی که هدی للناس و بینات من الهدی والفرقان. این قرآن چه صفتی داره؟ در اول سوره بقره ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. اینجا میفرماید هدی للناس و بینات من الهدی والفرقان. دو کلمه هدایت پشت سر هم به کار برده. این قرآن هدایتی است، راهنمایی است برای مردم، راهنمایی که تو را از راه به بیراهه نمیبرد، بلکه از بیراهه به راه میآورد. دستتو میگیره، تو را به بهشت میبره، تو را به جایی که باید زندگی صحیح، درش شرک نیست، درش غل و غش نیست، درش دروغ نیست، درش نفاق نیست، درش ریا نیست، درش این کارهای منفی نیست. و ان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه ولا تتبع السبل فتفرق بكم عن سبیله. این راه من است، راه مستقیم هست. از این راه تبعیت کنید، دنبال راههای کج نروید که شما را به بیراهه میبرد. پس هدف این هدی للناس، باید که بر این هدایتی که پیامبران قبل هم بودند شما هم باشید. قل هذه سبیلی ادعو الی الله. پیامبر یوسف فرمود این راه منه، به سوی الله دعوت میکنم. علی بصیرة انا و من اتبعنی.
بر بصیرت و علم و دانش و توحید الله هستم، من و کسی که از من تبعیت کرد. این وظیفه و صفت این قرآن هست. پس هدی للناس و بینات من الهدی، و خیلی آشکارها و خیلی توضیحات از راههای هدایت. این قرآن شامل 30 جزء و 114 سوره بینات من الهدی و الفرقان است. خیلی مهمه، تا اینکه لکی لا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل، بعد از آمدن پیامبران دیگه مردم بهانه ای نداشته باشند که شما نگفتید، قرآن نازل نکردید، و الا ما هدایت می شدیم. اگر این قرآن بخوانید، یهدی للتی هی اقوم، ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. این قرآن شما را به راهی هدایت می کند که استوارترین راه است، بهترین راه است، قشنگترین، راستترین راه است. پس بنابراین این قرآن هدایتگر است. آیا شما قرآن را در این جا فقط مسئله هدایت درش میبینید؟ خیلی جاها خطاب به رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید لتبین للناس ما نزل الیهم، در جای دیگه میفرماید تبیانا لکل شیء. این قرآن روشنایی، توضیح برای همه چیز هست. ما فرطنا فی الکتاب من شیء، هیچی را جا نذاشتیم مگر اینکه توضیح دادیم و در قرآن گفتیم دربارش. هر چیزی که سعادت دنیا و آخرت یک بشر هست ما در این قرآن جا دادیم. لذا هدی للناس و بینات من الهدی و الفرقان. فرقان یعنی جدایی حق از باطل. جاء الحق و زهق الباطل. فرقان یکی از اسمهای قرآنه، یعنی جدایی، فرق می اندازد بین حق و باطل. این حق است، دیگران باطل. این راه مستقیم، راه حق است، راه های کج راه باطل است. الله متعال معبود به حق است، خدایان و الهان دیگر معبودان باطلند. لذا لا اله الا الله. اول تمام خدایان را نفی میکنی، یک خدا، یک معبودی به حق را اثبات میکنی، یعنی الله. کلمه توحید با نفی شروع میشود. اولا دل را صیقل کن، خدایان را، خدایان باطل را از دل خود پاک کن و یک خدا، یک الله شایسته پرستش را در دل خود جای ده که اون هم الله وحده لا شریک له باشد. الا الله، و این معنی لا اله الا الله است. پس هدی للناس و بینات من الهدی و الفرقان. چه صفت هایی داشت؟ یک، هدی للناس، این هدایتگر است. چند آیه داریم در قرآن که این هدایت است و این قرآن هدایت است. اول هر سوره‌ای دارید میبینید که این آیاتش خیلی واضح و روشن هست. آیات بینات یعنی واضحات، آشکاره. کتاب مبین خیلی واضح است، شک و شبهه‌ای درش نیست، یه چیزی مشکلی نیست. اگر کسی بخواهد پند بگیرد، اگر کسی بخواهد راهنما شود، این قرآن بخواند. ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. قرآن را آسان قرار دادیم برای خوندن، برای پندگیری، برای یاد گرفتن، برای عبرت، برای این که یک انسان سوی و مستقیم
و درستی باشی در دنیا. دستورالعمل این است. قانون اساسی هر فرد این است: بخوان، بفهم، عمل کن. تو رستگاری. بخوان، بفهم، عمل کن، تو رستگاری. لذا در همین 5 آیه اول سوره بقره زمانی که می‌فرماید که ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک و بالآخرة هم یوقنون. نتیجه چیه؟ اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المفلحون. اینها بر راه راست استوارند و آنها رستگارند. هم المفلحون، رستگارند. یعنی کسی که این صفت را داشته باشه تمام شد، 20 گرفت، قبول. هم المفلحون، از جمله رستگارانند. این صفت قرآنی که در انسان پیدا شد رستگار شد. پس عرض کردم این قرآن را بخوان، بفهم، عمل کن، رستگاری. هدی للناس و بینات من الهدی والفرقان. حال ای مؤمن که هلال ماه رمضان را دیده ای یا به یک نحوه به گوشت شنیده ای، فلیصم، باید روزه بگیری. هلال را دیده ای یا به گوش خود شنیده ای که دیگران دیدند، روزه رمضان بر شما واجب شده، مگر استثناءاتی که قبل از آن هست. باز هم آیه دوباره میگوید استثناءات و مستثنا از اون قاعده کلی که روزه بر شما حرام هست. میفرماید که و من کان مریضا، اونجا فمن کان مریضا، و من کان منکم، اینجا منکم نداره، اینجا و من، اونجا فمن هست. توجه فرمودید؟ اونجا فمن کان، اینجا من کان. آیه مثل هم هست. اگر بیمار بودید و مسافر بودید به جاش قضا بگیرید که توضیح دادیم. در جلسه آینده آیه را ادامه میدهیم با توضیحاتی که لازم دارد. از این که این برنامه را انتخاب کردید برای دیدن تشکر میکنم. شما را به خدا میسپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.